راویتو با افتخار تقدیم می کند. این قسمت حاجی فیروز، دلقک ملی یا قهرمان ملی. در 15 آبان ماه سال 23 شمسی، عمر خلیفه دوم عرب و عامل کشتار هزاران ایرانی به دست یک برده ایرانی به نام پیروز نهاوندی ملقب به ابولؤلؤ در مدینه به قتل رسید و باعث شادی فراوان ایرانیان شد. و با توجه به اینکه در اون دوران چندین ماه وقت لازم بوده تا خبرها به وسیله کاروانها و مسافران از مدینه به ایران برسه، خبر قتل عمر به دست پیروز حتما در اواخر زمستان به ایران رسیده و همه جا پخش شده و باعث شادی زیاد مردم در آستانه نوروز سال 24 شمسی شده. اونم بعد از 8 سال تمام ظلم و ستم و بیداد و جنایات اعراب در ایران. شکست بزرگ قادسیه که آغاز ورود اعراب به ایران بود، در سال 15 شمسی یعنی 8 سال قبل رخ داده بود. اما یه مشکل بزرگ بر سر شادی ملی مردم ایران وجود داشت. اگه مردم آشکارا از مرگ عمر شادی می‌کردن، قطعاً توسط حکام عرب کشته می‌شدن. پس مجبور بودند که شادی خود رو به نوعی پنهان کنن. لذا از ترکیب شدن شادی مردم از قتل عمر به دست پیروز و نیاز به پنهان کردن این شادی، شخصیت جالب حاجی فیروز به دست ایرانیان ساخته میشه. از یک طرف اسم حاجی فیروز به آشکارا نشان دهنده پیروز نهاوندی در عربستانه، چون مردم هر کس رو که به عربستان میرفت حاجی میگفتن. رنگ قرمز جامه و رنگ سیاه چهره حاجی فیروز هم نشون دهنده جنگ و مبارزه است. در ایران قدیم رنگ قرمز و سیاه نشون دهنده جنگ و مبارزه بوده. دقت کنید به 2 تن از بزرگترین سرداران ایرانی، بابک خرمدین که رهبر سرخ جامگان بود و ابو مسلم خراسانی که رهبر سیاه جامگان بود. در ایران قدیم رنگ مرگ و عزاداری سیاه نبود، بلکه مثل هندیا سفید بوده. رقص حاجی فیروز نشون دهنده شادی و سرور مردم از مرگ عمره و حتی شعر معروفی هم که حاجی فیروز میخونه، ارباب خودم بزبز قندی، ارباب خودم چرا نمیخندی، در اصل مسخره کردن اربابهای عرب آن زمان و مخصوصاً بزرگترین عربها یعنی عمره. بزبز قندی اشاره آشکار به چهره عرباست که طبق سنت ریش دراز می‌کردن و سیبیلشون رو می‌تراشیدن و شبیه بز می‌شدن که ریش داره و سیبیل نداره. از طرف دیگه فیروز زده و بزرگترین ارباب عربا یعنی عمر رو کشته و به طور مسخره کردن به ارباب خود یعنی عمر میگه حالا پس چرا نمیخندی؟ وسط البته که وقتی عرب‌های حاکم به حاجی فیروز نگاه می‌کردند متوجه داستان پشت پرده حاجی فیروز نمی‌شدند و ایرانیان با خیال راحت در جلوی چشم عرب‌ها مرگ خلیفه‌شون عمر رو جشن می‌گرفتن و می‌رقصیدن، به ریش عرب‌ها و عمرشون می‌خندیدن. از محبوبیت زیاد شخصیت حاجی فیروز در تمام نقاط ایران که تا امروز هم به جا مونده، روشن میشه که پیروز نهاوندی به خاطر قتل عمر در زمان خودش محبوبیت عظیمی در بین ایرانیان داشته و چقدر دل ایرانیان رو شاد کرده. حالا نظر شما نسبت به حاجی فیروز چیه؟ سال 1403 رو به شما دوستان عزیز و همراهانم تبریک میگم. امیدوارم که سال جدید رو پر انرژی شروع کنید و سالی سرشار از چیزهای خوب و سالی سرشار از اتفاقهای خوب در زندگیتون باشه. امیدوارم که همچنان با برجا کنار همدیگه باشیم. اگر دوست داشتید برای دوستانتون بفرستین تا نظر اونها رو هم درباره حاجی فیروز بدونیم. دوستتون دارم. راویتو.